بعد از نادر، شاهرخشاه نوه او به سال 1160 هجری قمری دومین ذریح فولادی مرصع به 2000 یاقوت و زمرد را وقف مرقد مطهر امام نمود. این ذریح به نگین نشان معروف است. اما چندی بعد در همان دوران به وسیله نوادگان نادرشاه به این ساحت مقدس اهانت‌های فراوانی شد، از جمله غارت طلا و جواهرات آستانه مقدس و ضرب سکه به نام خود. با روی کار آمدن قاجاریان، شاهان آن سلسله نیز شروع به طلاکاری و مرمت مجدد حرم کردند. از جمله اقدامات آنها میتوان به مواردی همچون طلاکاری ایوان ناصری، ساخت صحن آزادی، آینه‌کاری داخل حرم، نصب اولین ساعت شماته‌ای، ایجاد کارخانه برق به دستور مظفرالدین شاه و توجه به امور رفاهی زائران حرم اشاره کرد. نقاره‌خانه حرم نیز در دوره قاجار همزمان با به رسمیت یافتن مجموعه آستان قدس رضوی سر و سامان یافته و تا به امروز متداول می‌گردد. در همان دوران به دستور فتحعلی شاه قاجار ذریحی فولادی و ساده که پوششی از چوب‌های طلاکوب شده داشت ساخته و بر روی ذریح نگین نشان نصب شد. اما با تمام این اوصاف به توپ بسته شدن حرم و اشغال شهر در جنگ جهانی اول صدمات و خسارات زیادی بر حرم وارد آورد. با روی کار آمدن سلسله پهلوی باعث شد تغییراتی اساسی در شبکه پیرامون حرم به عمل آید. به دستور دولت فلکه‌ای به شعاع 180 متر از نوک گنبد و به پهنای 30 متر دور حرم ایجاد گردید. داخل حرم عریض‌تر شد و بناهای موزه، کتابخانه، مهمانسرا و صحن موزه احداث شدند و همچنین ایجاد ایستگاه راه آهن و فرودگاه از دیگر اقدامات پهلوی بود. در همان دوران و در زمان پهلوی دوم نیز ذریح چهارم معروف به شیر و شکر که طراحی آن توسط مرحوم حافظیان انجام گرفته بود در سال 1338 بر روی مرقد مطهر نصب گردید. از اتفاقات مهم آن دوره نیز میتوان به واقعه مسجد گوهرشاه در سال 1314 هجری شمسی و انقلاب اسلامی سال 1357 هجری شمسی اشاره کرد. پس از پیروزی انقلاب اسلامی سال 1357 هجری شمسی، تغییرات بزرگی در آستان قدس پدید آمد و مرقد منور امام هشتم شیعیان با توجه به رشد چندین برابری زائرانش از 4 طرف توسعه یافت و صحن‌های جدیدی بر حرم مطهر افزوده شد. نماهای داخلی و بیرونی حرم نیز بازسازی، طلاکاری و مرمت شدند و همچنین خشت‌های قدیمی گنبد برچیده و خشت‌هایی با برقه‌های طلای ضخیم جایگزین شدند. از جمله بزرگترین تغییرات این دوره میتوان به ایجاد رواق دارالحجه اشاره کرد. این رواق با تزئینات و معماری منحصر به فرد خود نزدیکترین مکان به آرامگاه شریف امام رضا علیه السلام است. ذریح پنجم امام که توسط استاد فرشیان طراحی و ساخت آن 5 سال به طول انجامیده بود، در سال 1379 بر مرقد مطهر امام نصب گردید.
از اتفاقات مهمی که میتوان پس از انقلاب اسلامی به آن اشاره کرد، مربوط به 30 خرداد 1372 هجری شمسی برابر با عاشورای 1415 هجری قمری است که در پی آن حرمت حرم رضوی با بمبگذاری توسط منافقین شکسته شد. در آن حادثه صدها نفر زخمی و تعدادی نیز به شهادت رسیدند.